درباره تواریخ ایشان عزیزان من ملاحظه بفرمایید که ولادت ایشان، ولادت حضرت امام حسن عسکری علیه السلام در 8 ربیع الثانی در سال 232 هست. این اشتباه نوشتم، این ربیع الثانی اینجا غلط، این ربیع الاول باید باشه و این ربیع الثانی باید اینجا باشه. ربیع الثانی، خب این ربیع الثانی، شهادت در ربیع الثانی. نه اشتباه نکردم، درست گفتم. نه درست نوشته من میگم اشتباه الان شد. خب بله، ولادت حضرت امام حسن عسکری علیه السلام در 8 ربیع دوم، ربیع الاخر یا ربیع الثانی، خب در آن می باشد. در سال 232 در حکومت بنی عباس، در ظاهرا در زمان حکومت متوکل دیگر. متوکل در سال 232 اینطوری دقیق نیست به حکومت رسید تا سال 247. متوکل عباسی ولی برادر پسر برادر نوای هارون رشید نوایش بود، این به حکومت رسید. خب این بسیار یک آدم جائر و ظالم و دشمن اهل بیت علیهم السلام بود و ایشان از کسانیه که فرقه نواصب را احیا کرد. یکی از خیانت‌های بزرگ متوکل اینه که مثلا مأمون با نواصب بسیار بد بود. خود مأمون نواصب را بسیار تارومار کرد، بسیار زندانی کرد، روسیا کرد، اما متوکل دوباره اینا را احیا کرد و متوکل دوباره اینا را اسپانسر شد و کتاب‌های مهم حدیثی در عهد اون نوشته شد، مانند بخاری، مسلم، اینها را اسپانسر میکرد، پول میداد، مساجد بزرگ به اینها، مدارس بزرگ به اینها عطا میکرد و لذا متوکل را جماعت عمریه از علمای شمردند که از احیاگران حدیث نواصب هست. خب شهادت حضرت امام حسن عسکری علیه السلام در ربیع الاول، 8 ربیع الاول سال 260، یعنی عمر شریف ایشان حدود 27-28 سال در جوانی ایشان به شهادت رسیدن. و خدمت شما عرض کنم که فرزند ایشان حضرت امام مهدی علیه السلام در 15 شعبان 255 به دنیا آمده. یعنی ایشان خداوند متعال در 22 سالگی 23 سالگی به ایشان فرزند رعنایی عطا کردن که ایشان امید دل 124,000 پیغمبر هستند که دنیا را پر از عدل و داد خواهند کرد. و پدر بزرگوار ایشان حضرت امام هادی علیه السلام در 3 رجب 254 از دنیا رفته، شهید شد. 254 این در 3 رجب 254. خب در 254 عمر حضرت امام عسکری علیه السلام آن زمان 22 ساله بوده. 22 سال ایشان با پدر بزرگوارشان بودن. اما جد ایشان حضرت امام جواد علیه السلام را ایشان ندیده به صورت ظاهری، چون ایشان در قبل از ولادت ایشان از دنیا رفته در سال 212. خب چرا به ایشان عسکری میگویند عزیزان من؟ چون در محله‌ای که اینها زندگی میکردن در سر من رعا، در سامرا، و اون محله عسکر میگفتند، لذا مشهور شدن از عسکری. این کتاب شریف بحار الانوار جلد 50 چاپ دار احیاء تراث العربی، در اینجا در ابواب زندگی نامه حضرت امام حسن عسکری علیه السلام آورده اینجا از کتاب علل الشرایع که شیخ صدوق رحمه الله گفته که من از اساتیدم و مشایخم شنیدم که اون محله‌ای که در اون محله 2 امام ما، حضرت امام علی هادی و حضرت امام حسن طیب عسکری سلام الله علیهما زندگی می‌کردند، اینها کانت تسمى عسکر، به این محله عسکر میگفتند. پس به این هر 2 امام عسکریین میگویند، عسکریین. محله شان این بوده. بله، ولادت ایشان در ربیع الاول، اما در ربیع الثانی دیگر این کتاب ارشاد، بله ربیع الثانی باید می بود. خب سند 230 گفته اینجا و ما اسم مادرشان حدیثه هست. خیلی خوب. در کتاب المصباح آمده که ولادت ایشان در ماه ربیع الثانی سال 232 دهم ربیع الثانی بوده. خیلی خوب. طب القاب شریفه ایشان الصامت، الهادی، الرفیق، الزکی، النقی. کنیه معروفشان ابو محمد سلام الله علیهما. و ایشان در زمان خودشان به ابن الرضا
و پدر ایشان هم به نام ابن الرضا، یعنی امام رضا علیه السلام به عنوان یک شخصیت مشهور و معروف، ایشان را و پدر بزرگوارشان را مردم ابن الرضا هم میگفتند سلام الله علیهم اجمعین. خب معجزات آن بزرگوار الی ماشاءالله بسیار زیاده، با اینکه عمر شریفشان کوتاه بود به ظاهر و ایشان هم از شیعیان دور و رسیدن شیعیان با ایشان خیلی سخت بود. و متوکل عباسی لعنه الله که نسبت به عربها بسیار بدبین شده بود، خاندان بنی عباس، و همچنین نسبت به فارس ها بسیار بدبین شده بود. لذا متوکل چیکار کرد؟ متوکل از آسیای میانه، یعنی از مردم ازبک ها، از ترکمن ها، از مردم قزاق ها، از این اقوام طرف ماوراء النهر و فرغانه و اون طرف ها، لشکرهای بسیار را آورد در عراق و به اینها تکیه کرد و اینها مردمی هستند بیگانه، مردم عرب یا مردم فارس، اینا مردم همین محل ها هستند، اینا را بلدن و به اینا بله با وسیله اینها من میتونم مخالفین خود را قلع و قمع بکنم. و بعد اینها بسیار این ترک های ماوراء النهر در این زمان بسیار یواش یواش قدرتمند شدند در دربار و در سامرا و در بغداد و در کوفه. و اینها چون اما دارالخلافه در کجا بود؟ در سامرا بود. اینها قدرتمند شدند و خدمت شما عرض کنم که بعد از متوکل دیگر قدرت اصلی دست اینها بود، قدرت اصلی دست خلیفه نبود، که بعد از متوکل چندین خلیفه آمد و رفت. یکی از اون خلیفه ها مثلا المعتز عباسی بود. المعتز عباسی یک دربانی داشت که این دربان همه کاره او بود، به اسم دربان بود اما تمام رفت و آمد در اختیار او بود. چه کسی خلیفه را میتونه ببینه، چه کسی خلیفه را نمیتونه ببینه، خلیفه چه حرفی میتونه بزنه، چه حرفی نمیتونه بزنه، دست این ترک بود. و این بله یک روزی خلیفه را گفت تو استعفا بده، گفت من استعفا نمیدم، گفت میزنم. خلیفه را برد بستش وسط آفتاب در خورشید، در زیر شمس خورشید، اونجا 3-4 روز نگهش داشت، آب و غذا بهش نمیگفت استعفا میدی یا نه، آخر گفت استعفا میدم. استعفایش گرفت، بعد این قد زد استخوانش هم شکست. یک کسی دیگر را مثلا از خاندان خود اونها خلیفه ساخت، اونها هم این کار را باش کرد. لذا این ترک ها همه کاره دربار و حکومت دست اینها بود. به ظاهر خلیفه یک سمبولی بیشتر نبود، چون خاندان بنی عباس و خلیفه الهی و ظل الهی به این عنوان ترک ها مجبور بودن که اینها را نگه بدارن، اما همه کارها دست اینها بود. خب حالا خب در این مرکز نظامی که حتی خود بنی عباس هم اونجا هیچ کاره شده بودن در سامرا، و قدرت اصلی در دست یک عده خدا ناترس فاسق فاجر از ماوراء النهر بود. اینجا حضرات امامین عسکریین علیهم السلام به عنوان زندانی و به عنوان محصور در این شهر زندگی میکردند. و خیلی از وقتا از خانهشان اینا رو زندانی میکردن، زندان میبردن دولت ها، اینا به بهانه‌های مختلف در زندان میبودند. و در 28 سالگی 27 سالگی هم ایشان زهر دادن و ایشان شهید شدن. با این و از شیعیان رسیدن شیعیان به امام عسکری علیه السلام بسیار سخت بود در آن زمان. و خب این مدت کوتاه و دوری از شیعیان و در یک شهر نظامی و زیر نظر بودن، این سبب شد که روایات و احادیث از آن بزرگوار کم باشد. اما با این هم کتب ما پر است از معجزات و از فرامین حضرت امام حسن طیب زکی نقی عسکری علیه السلام.